What day was it yesterday? دیروز چند شنبه بود. دیروز چند شنبه بود. دیروز چند شنبه بود. Yesterday was Saturday. دیروز شنبه بود. دیروز شنبه بود. دیروز شنبه بود. Yesterday was Sunday. دیروز یک شنبه بود. دیروز یک شنبه بود. دیروز یک شنبه بود. Yesterday was Monday. دیروز دوشنبه بود. دیروز دوشنبه بود. دیروز دوشنبه بود. Yesterday was Tuesday. دیروز سه‌شنبه بود. دیروز سه‌شنبه بود. Yesterday was Wednesday. دیروز چهارشنبه بود. دیروز چهارشنبه بود. Yesterday was Thursday. دیروز پنجشنبه بود. دیروز پنجشنبه بود. دیروز پنجشنبه بود. Yesterday was Friday. دیروز جمعه بود. دیروز جمعه بود. دیروز جمعه بود. Where were you yesterday? دیروز کجا بودی؟ دیروز کجا بودی؟ دیروز کجا بودی؟ I was at home yesterday. من دیروز خانه بودم. من دیروز خانه بودم. من دیروز خانه بودم. I went to marketplace yesterday. من دیروز بازار رفته بودم. من دیروز بازار رفته بودم. من دیروز بازار رفته بودم. We studied a lot. ما زیاد درس خواندیم. ما زیاد درس خواندیم. ما زیاد درس خواندیم. She came home yesterday. او دیروز خانه آمد. او دیروز خانه آمد. او دیروز خانه آمد. We arrived home at 7 yesterday. ما دیروز ساعت 7 خانه رسیدیم. ما دیروز ساعت 7 خانه رسیدیم. ما دیروز ساعت 7 خانه رسیدیم. We moved here 2 weeks ago. ما 2 هفته پیش اینجا کوچ کردیم. ما 2 هفته پیش اینجا کوچ کردیم. ما 2 هفته پیش اینجا کوچ کردیم. They went to the US last week. اونا هفته گذشته به امریکا رفتن. اونا هفته گذشته به امریکا رفتن. اونا هفته گذشته به امریکا رفتن. She visited her parents today. او امروز فامیل خودم ملاقات کرد. او امروز فامیل خودم ملاقات کرد. او امروز فامیل خودم ملاقات کرد. Yesterday's lesson was difficult. درس دیروز مشکل بود. درس دیروز مشکل بود. درس دیروز مشکل بود. What does your brother do? برادرتان چی کار میکنه؟ برادرتان چی کار میکنه؟ برادرتان چی کار میکنه؟ My brother works in a company. برادرم در یک شرکت کار میکنه. برادرم در یک شرکت کار میکنه. برادرم در یک شرکت کار میکنه. Where does your father work? پدرتان در کجا کار میکنه؟ پدرتان در کجا کار میکنه؟ پدرتان در کجا کار میکنه؟ Good morning. صبح زیبایتان بخیر. صبح زیبایتان بخیر. صبح زیبایتان بخیر. Would you please wait for some minutes? میشه چند دقیقه منتظر بمانین؟ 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 Excuse me, what did you say? میبخشین چی گفتین؟ میبخشین چی گفتین؟ میبخشین چی گفتین؟ You were happy yesterday. دیروز شما خوش بودین. دیروز شما خوش بودین. دیروز شما خوش بودین. What were you doing yesterday? دیروز شما چی کار میکردین؟ دیروز شما چی کار میکردین؟
دیروز شما چی کار میکردین؟ The weather was hot yesterday. هوا دیروز گرم بود. هوا دیروز گرم بود. هوا دیروز گرم بود. The weather was cold yesterday. هوا دیروز سرد بود. هوا دیروز سرد بود. The weather was cold yesterday. هوا دیروز خنک بود. هوا دیروز خنک بود. هوا دیروز خنک بود. I was a little tired yesterday. من دیروز کم خسته بودم. من دیروز کم خسته بودم. من دیروز کم خسته بودم. We visited our friends last night. ما دیشب دوستای خود را دیدیم. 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 They called us 2 days ago. اونا 2 روز پیش به ما زنگ زدن. اونا 2 روز پیش به ما زنگ زدن. اونا 2 روز پیش به ما زنگ زدن. We will talk to them tomorrow. ما فردا همراه اونا گپ خواهد زدیم. ما فردا همراه اونا گپ خواهد زدیم. ما فردا همراه اونا گپ خواهد زدیم. What did you do on vacation? در رخصتیتان چی کردین؟ در رخصتیتان چی کردین؟ در رخصتیتان چی کردین؟ ما از بهترین جاها دیدن کردیم. ما از بهترین جاها دیدن کردیم. ما از بهترین جاها دیدن کردیم. We're having a party next week. ما هفته آینده یک محفل داریم. ما هفته آینده یک محفل داریم. ما هفته آینده یک محفل داریم. You're also invited to our party. شما هم به محفل ما دعوت هستین. شما هم به محفل ما دعوت هستین. شما هم به محفل ما دعوت هستین. Our party is in the morning. محفل ما از طرف صبح است. محفل ما از طرف صبح است. محفل ما از طرف صبح است. We're going on a trip next month. ماه آینده ما به سفر میریم. ماه آینده ما به سفر میریم. ماه آینده ما به سفر میریم. Where are you going on a trip? شما کجا به سفر میرین؟ شما کجا به سفر میرین؟ شما کجا به سفر میرین؟ They just left here. اونا همیال از اینجا رفتن. اونا همیال از اینجا رفتن. اونا همیال از اینجا رفتن. I'll call you tomorrow. فردا برای شما زنگ میزنم. فردا برای شما زنگ میزنم. فردا برای شما زنگ میزنم. Tomorrow is off. فردا رخصتی است. فردا رخصتی است. فردا رخصتی است. Where are we going tomorrow? ما فردا کجا میریم؟ ما فردا کجا میریم؟ ما فردا کجا میریم؟ Is there anything I can do for you? آیا خدمت بر ما است؟ آیا خدمت بر ما است؟ آیا خدمت بر ما است؟ Don't mention it. قابل شماره نداره. قابل شماره نداره. Which city do you like? شما کدام شهر خوش دارین؟ شما کدام شهر خوش دارین؟ شما کدام شهر خوش دارین؟ I like New York City. من شهر نیویورک خوش دارم. من شهر نیویورک خوش دارم. من شهر نیویورک خوش دارم. Goodbye. خدا نگهدار.